سلام، من حسام هستم و امروز با یه آنباکسینگ دیگه همراه شما. ردمی نوت 9 پرو گوشیه که امروز می‌خوایم با هم آنباکس بکنیم و یه مقایسه سریع بین این گوشی و ورژن قبلیش یعنی ردمی نوت 8 پرو رو داشته باشیم. این گوشی توی آوریل سال 2020 معرفی شده. من با قیمت 6,300,000 تومان به تاریخ امروز یعنی 22 مرداد از سایت دیجیکالا خریدش کردم. رنگی که من انتخاب کردم خاکستری بوده، رنگ سفید و سبز هم موجوده. ورژنی که دست منه ورژن 64 گیگابایتیه. با توجه به نیازتون میتونید ورژن 128 گیگابایتی رو هم انتخاب بکنید. توی همین رنج قیمتی میتونید گلکسی A50s رو خریداری بکنید یا اگر طرفدار برند هواوی هستید پیشنهاد من وای 9S که هر دوتا اینایی که بهتون گفتم گوشی خوبی هستن. اگر بودجه‌ای که در نظر گرفتید خیلی بیشتر از این مقداره، پیشنهاد میکنم که می 9T از برند شیائومی رو برید سمتش یه نگاهی بهش بندازید. اگر نمیخواید که کمتر از 6 میلیون تومان هزینه بکنید، از برند سامسونگ میتونید گلکسی A30s رو خریداری بکنید و از برند هواوی PC لایت گزینه‌ای که حتما میتونید بهش فکر بکنید. ردمی نوت 9 پرو گوشی میان رده است و اگر بخوام خیلی خلاصه بهتون بگم توی 4 قسمت اصلی یعنی عملکرد پردازنده، صفحه نمایش، باتری و دوربین ها عملکرد خیلی خوبی داره و این خرید ارزشمند محسوب میشه. بریم جعبه گشایش بکنیم ببینیم که با چی طرفیم. کارت گارانتی رو داریم از شرکت کاوش تیم. یه جعبه سفید رنگ که خب کاور، دفترچه راهنما و سوزنی که برای تغییر دادن سیم کارت و مموری میکرو اس دی درش قرار داده شده. خود گوشی رو داریم که میذارمش کنار. یه مقوا طبق روال شیائومی و یه شارژر 30 واتی رو داریم که خیلی هم حجم بزرگی داره و یه کابل USB تایپ C به USB معمولی که اگر دقت بکنید یه رنگ قرمز رنگ هم داره که اون رو متفاوت میکنه از کابل‌های قبلی که توی گوشی‌های شیائومی قبل‌تر می‌دیدیم. گوشی ردمی نوت 9 پرو از یه پردازنده اسنپ دراگون 720G بهره میگیره. 6 گیگ رم داره و همونطور که بهتون گفتم این حافظه‌ای که این گوشی باش عرضه میشه 64 گیگابایت، نسخه 128 گیگابایتی هم هست، اما به کمک این خشاب سیم کارت که مموری میکرو اس دی رو هم اونجا باید قرار بدید میتونید اون قدری که دوست دارید افزایش بدید مموریش رو. این گوشی با یه باتری 5020 میلی آمپری همراهه که واقعا یه باتری با حجم بالاست و میتونه تا یک روز و نیم خیالتون رو از بابت شارژ مجدد این گوشی راحت بکنه. گوشی بسیار زیباییه، یه مقدار وزن بالایی داره اما این حالت درخشانی که داره علیرغم اینکه متریالی که توش استفاده شده پلاستیکیه ولی خب یه حس مرغوب بودن رو منتقل میکنه. دکمه‌هاش رو خیلی سریع با هم بررسی میکنیم. اینجا پاور باتن رو داریم که همزمان وظیفه باز کردن گوشی رو داره چون سنسور اثر انگشت هم همینجا تعبیه شده. دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و البته بالای گوشی اینفرارد رو داریم به همراه میکروفون نویز کنسلینگ. نوتیفیکیشن LED هم اینجا تعبیه شده که خب خیلی ریزه. پایین گوشی اسپیکر رو داریم، میکروفون اصلی رو داریم، پورت تایپ C رو داریم و البته جک 3.5 میلیمتری برای کسایی که دوست دارن همچنان این جک رو توی گوشی ها ببینن. سمت چپ هم یه خشاب داریم برای تغییر دادن سیم کارت و مموری میکرو اس دی. خب گوشی رو روشن می‌کنیم تا یه نگاه اولیه بهش داشته باشیم. نگاه کنید اندروید 10 روش نصب شده به همراه رابط کاربری میوای 11. با یه صفحه نمایش IPS LCD طرفیم که خب سایز 6.67 اینچ، رزولوشنش فول HD 2400 در 1080 و تراکم پیکسلی 395 PPI. خب گوشی بالا اومده و همونطوری که می‌بینید یه حفره برای دوربین سلفی در نظر گرفته شده. من اینجا گوشی ردمی نوت 8 پرو همونطوری که بهتون گفتم دارم. این دوتا رو وقتی کنار هم میذارم واقعا مشخصه که کنتراست توی ردمی نوت 9 پرو عدد بیشتریه و این به وضوح قابل مشاهده است. با کمی اغراق میتونم بهتون بگم که به لول گوشی‌های امولد نزدیکه و خب 460 نیت روشناییشه و یه نرخ به روز رسانی یا رفرش ریت 60 هرتزی اون چیزی است که شیائومی برای این گوشی در نظر گرفته. این دوتا گوشی که ظرفیت‌های باتری‌های متفاوتی دارن یعنی 5020 میلی آمپر روی ردمی نوت 9 پرو و 4500 روی نوت 8 یه تفاوت خیلی جالب با هم دارن و اون شارژرهایی که همراه با این گوشی عرضه میشه یه شارژر 18 واتی برای نوت 8 و یه شارژر 30 واتی برای نوت 9. توی نیم ساعت 39% شارژ رو روی نوت 8 خواهیم داشت و 69% روی نوت 9 که بهتون گفتم ظرفیت باتری بالاتری هم داره و یه عدد شگفت انگیزه. همونطور که بهتون گفتم بیش از یک روز میتونید روی باتری این گوشی
حساب بکنید و این یه تفاوت جدیه که بین این دوتا گوشی وجود داره. دوربین هایی که شیائومی برای این گوشی در نظر گرفته سیستم 4گانه است، شامل 4 تا دوربین، یه دوربین 64 مگاپیکسلی به عنوان دوربین اصلی، کنار اون یه دوربین اولترا واید داریم که 8 مگاپیکسل، زیر اون یه دوربین 2 مگاپیکسلی برای تشخیص عمق، و سمت چپ اون یه دوربین 5 مگاپیکسلی که یه دوربین ماکرو کمک میکنه که عکاسی ماکرو رو روی این گوشی تجربه بکنیم. میپردازیم به دوربین هایی که این گوشی همراه با اون عرضه شدن. یه سنسور 64 مگاپیکسلی داریم که به صورت پیش‌فرض پیکسل‌ها با هم کامباین میشن تا حجم فایل کمتری رو داشته باشیم. مقایسه اون حالت با وقتی که روی 64 مگاپیکسل تنظیم میشه رو دارید به وضوح میبینید که به چه ترتیبیه. لنز دوم یه لنز اولترا وایده. توی شب هم میتونید با این گوشی عکاسی بکنید. یه حالت مخصوص نایت مود براش در نظر گرفته شده که رنگ ها رو بیشتر تشدید میکنه. من دوربین ماکرویی که توی این گوشی تعبیه شده رو با نسل قبلی یعنی ردمی نوت 8 پرو مقایسه کردم، به خاطر اینکه این گوشی یه دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلی داره، سطح جزئیات بیشتری رو توی اون شاهد هستیم نسبت به نسل قبلی یعنی ردمی نوت 8 پرو. و همچنین دوربین های اصلی این دوتا گوشی رو من با هم مقایسه کردم. نسبت به نسل قبلی ما چقدر پیشرفت داشتیم، خیلی با هم تفاوت آنچنانی رو ندارن این دوتا گوشی. خب میرسیم به ویدیوهایی که میتونید با این گوشی بگیرید. رزولوشن فول HD و استابیلایزیشنی که به صورت پیش‌فرض روی تصویر اعمال میشه. میتونید با رزولوشن 4K هم تصویر برداری بکنید، اما عملکرد استابیلایزیشن این گوشی عملکرد ضعیف‌تریه. من توی نرم افزار ادیت این استابیلایزیشن رو اعمال کردم تا شما تفاوت این دوتا رو به وضوح ببینید که به چه ترتیبیه. از بابت عکس هایی که میتونید با این گوشی بگیرید، حالت را رو من یه بررسی کوتاه داشتم و میخوام بهتون نشون بدم که قبل و بعد از ادیت چقدر عکس ها میتونن دستخوش تغییر بشن. بنابراین این گزینه خودش کمک میکنه که تجربه عکاسی خیلی بهتری رو با این گوشی داشته باشید. از بابت عملکردی که این گوشی داره باید بهتون بگم که عملکرد خیلی عملکرد خوب و روونیه. گیمینگ رو میتونید به راحتی روی این گوشی تجربه بکنید و با CPU که شیائومی برای این گوشی در نظر گرفته یعنی اسنپ دراگون 720G هیچ مشکلی رو توی انجام دادن گیم‌های مختلف روی ستینگ متوسط و حتی بالا نخواهید داشت. درسته که این CPU اسکور یا نمره پایینتری نسبت به CPU که توی گوشی ردمی نوت 8 پرو تعبیه شده داره، اما به خاطر معماری 8 نانومتری، به خاطر افیشنسی بالایی که داره، به خاطر مصرف باتری پایینتری که داره، در کل CPU بهتری محسوب میشه و موقع انجام دادن گیمینگ اصلا گوشی داغ نمیشه و همه این موضوعی که بهتون گفتم کمک میکنه که تجربه گیمینگ خیلی بهتری رو با این گوشی داشته باشید. نرم افزارها به خوبی روی این گوشی اجرا میشن. من نرم افزارهای مختلف رو تست کردم، خیلی روون، انیمیشن ها خیلی روون اجرا میشن بدون که هیچ مشکلی رو داشته باشید. مالتی تاسکینگ رو هم میتونید روی این گوشی تجربه بکنید. من برای نمونه اپلیکیشن دیجیکالا به همراه براوزر کروم رو باز کردم. میبینید که چقدر هر دوتاشون نرم و روون اجرا میشن، اما نباید انتظاراتتون در حد گوشی‌های پرچمدار باشه. تجربه تماشای فیلم روی این گوشی تجربه خیلی لذت بخشیه به خاطر صفحه نمایش خوبی که داره و اسپیکرها بلندی صدای معمولی رو دارن. پیشنهاد میکنم که اگر میخواید به صورت حرفه‌ای فیلم ببینید یا موزیک گوش بدید حتما از هدفون استفاده بکنید. در نهایت باید بهتون بگم که ردمی نوت 9 پرو واقعا گوشی خوبیه، خیلی قدرتمنده و ظاهر زیبایی داره، میتونه تو این رنج قیمتی گزینه مناسب محسوب بشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید، خیلی ممنونم که کامنت میذارید، همراهی میکنید. توی قسمت نظرات بهم بگید که آیا به نظر شما این گوشی مناسبی یا حتی ورژن قبلی یا از برندهای دیگه مثل سامسونگ و هواوی. اگر سوالی در مورد این گوشی دارید حتما اونجا بنویسید تا در حد توانم به اونا پاسخ بدم. خیلی تشکر میکنم بابت همراهیتون. امیدوارم که این روند ادامه پیدا کنه و این یه دلگرمیه برای من برای تولید ویدیوهای بهتر. مرسی.